الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. موضوعی که بسیار اهمیت داره و اون همینه که هم در بیان محاسن اسلام به اون پرداخته می شود و هم از جمله صفات اهل ایمان و از جمله صفاتی است که خداوند باری تعالی به اون متصف است، صفت احسان. و خداوند محسنین رو دوست دارد و دستور داده است به این که در مورد هر چیزی احسان رو به کار ببریم. کتب الله علی کل شیء، کلمه احسان رو یا عمل احسان رو در هر چیزی خداوند فرض کرده است. امروز درباره احسان صحبت میکنیم و در مورد اینکه مراتب اون، انواع اون و در کجاها باید احسان رو به کار ببریم در پرتو آیات از قرآن کریم و سنت پیامبر علیه السلام. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ منصور حسینی هستند. عرض سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. با بینندگان سلام علیکی بفرمایید. خدمت همه بینندگان عرض ادب و سلام دارم. خواستار توفیق از خداوند و احسان در همه امور هستم. بله. بسیار عالی. ما در برنامه گذاشته هم در مورد احسان و فضائل اون صحبت‌هایی کردیم. امروز بریم روی اینکه بعضی از مراتب بگم یا اینکه در کجاها اصلا احسان وجود داره، گرچه نباید این رو بپرسم در کجاها، زیرا در همه جا باید احسان رو به کار ببریم. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله اللهم صل و سلم علی نبینا محمد. در مقدمه شرح جالبی داشتید. اولا اینکه احسان از اسماء خداوند هست، محسن. خداوند پس چون از اسماء خداوند هست، در حدیث رسول الله فرمود که ان الله محسن. و بدین خاطر تمام کارهایی که هر چیزی که خداوند آفریده همه به زیباترین وجه ممکن هست. الذي احسن كل شيء خلقه. هر چیزی که ما در جهان می‌بینیم به زیباترین وجه ممکن آفریده شده. پس چون صفت خداست که کار را به زیبایی انجام می‌دهد. و قرآن خداوند اون رو به عنوان احسن الحدیث معرفی کرد که زیباترین سخن هست که زیباتر از قرآن شما نمیتونید پیدا کنید. از زیبایی اونه که هر چی شما هر کتابی چقدر میتونید بخونید، چند بار میخونید خسته میشید، اما قرآن شما هر چی بیشتر بخونید بازم تازه تر است، تازه تر هست، بیشتر دوست دارید، زیرا از احسان، از جمالش هست، از زیبایی قرآن این هست. وقتی که انسان میخواد این رو گوش میدی به خیلی حرفای دیگه، به شعر شعرا گوش میدی، به کتاب نوشته ادبا رو میخونی یا گوش میدی، به سخنرانی ها، به سرود ها، به هر چیزی که شنیدنی هست و قابلیت اون رو داره انسان بشنوه، از جمله چیزایی که مردم اون رو تصنیف میکنن به اینکه یه چیز زیباست. ولی وقتی قرآن رو بخونی یا گوش میدی میبینی نه، فوق همه این هاست. یعنی در جمال و زیبایی که وجود داره و در هر جهتی که اتقان در معنا نگاه بکنیم، اتقان در لفظش نگاه بکنیم، در ترکیبش نگاه بکنیم، باز هم هیچ کلامی به این نمیرسه. با اینکه احسان از صفت خداست، یک صفت ذاتی است، همیشه دلالت بر کمال میدهد. انسان همیشه سعی میکند که به طرف احسان برود، کارها رو بهتر انجام بدهد. یعنی اینکه این نقصی داره، باید این نقصش رو بدین وسیله کامل کند. با این حال خداوند، یعنی بین احسانی که خدا داره و احسانی هم که به ما امر کرده اصلا قابل مقایسه نیست. همطور که ذات خدا با ذات ما قابل مقایسه نیست. اما با این حال خداوند از ما خواسته که در حد توانمون احسان داشته باشیم تا به مرحله محبت خدا برسیم. زیرا فرمودن که خداوند محسن هست و در این حدیث میفرمایند که یحب الاحسان، احسان را دوست دارد. خدا محسنه و احسان رو دوست داره. بله، در احسان همین کافی است که خدا انسان محسن رو دوست داره. بله. والله ان الله يحب المحسنين والله يحب المحسنين. خداوند محسنان را دوست دارد. هر کس که کار را به زیبایی انجام میده فرمودن که من دوستش دارم. همین کافی است که انسان سعی کند کار را به زیباترین وجه ممکن انجام بدهد بدون در نظر گرفتن نتایج دیگرش. فقط این که انسان به محبت خدا دست یافته است، این بالاترین مقام هست. و بعد از این میبینیم که خداوند هم احسان را در هر چیزی، در همه امور
فرض کردن یا نوشتن خواستند از ما. کتبم. بله. ان الله کتب الاحسان علی کل شیء. کتبم در قرآن کریم هر جا اومده معنی فرض. معنای فرض هست. بخاطر چون نوشتن تا گفتن خیلی فرق میکنه. نوشتن چیزی که دیگه یعنی فراموش نمیشه. همیشه هست. حتی اگر میگفت فرضه باز هم کتبه قوی تر بود. بله کتبه خیلی قوی تر هست. چون فرضه امکان احتمال اینکه شفاهی باشه. اما کتبه وقتی باشه یعنی همیشگی هست. این همیشه هست. همون گونه که میفرمان که در کتاب مبین هست. بله. خب چون چرا در کتاب هست؟ چون نوشته شده و چیزی قابل تغییر نیست. و چقدر ما این معنا رو ازش غافل هستیم. ما رو که عرض میکنم ما مسلمان ها در حالی که اگر فرض هست، اگر واجب هست نوشته شده که همونطوری که خداوند فرمود کتب علیکم الصیام روزه بگیرید، همونطوری هم پیامبر فرموده ان الله کتب الاحسان، در احسان رو نوشته فرض کرده. بله. این فرض شده ولی ماها اون رو اهمال می‌کنیم، خیلی اهمیت نمیدیم، کاری رو انجام میدیم نیمه ناتمام انجام میدیم، بد انجام میدیم و درش خیلی ایرادها و اشکالهای زیادی عمدن هم وجود داره، اثر کسالت، تنبلی، حالا در نماز گرفته یا در بقیه اعمال دیگه. بله کاملا. بدین خاطر است که اینجا که فرمان کتب الاحسان علی کل شیء یعنی تمام کارها انسان بایستی به زیباترین وجه ممکنی که در توانش هست انجام بدهد. یعنی هر کس الان مکلف هست که نه فقط کار را انجام بدهد بلکه خداوند از ما خواسته که احسن انجام بدیم به زیباترین وجه ممکن. همونطور که در وقتی که خلقت انسان صحبت می شود فرمان که لیبلوکم ایکم احسن عملا، چه کسی کار رو زیباتر انجام میده. همیشه دقت کنیم هر کس که کار رو زیباتر انجام میده در نزد مردم هم مرغوبیت و اعتبار بیشتری داره. شما نگاه کنید به اجناسی که مثلا ساخت بعضی کشور هاست. بله. چقدر مرغوبیت داره؟ به خاطر اینکه در این کارشون احسان به کار بردن. یعنی خوب روش کار کردن. با این چیزی است که رسول الله فرموده اینا که عمل کردن. حالا بله. گرچه شاید آیات قرآن رو نشنیدن، قصدشون به خاطر مادی خودشون خوب کار میکنن. عمل کردن به فرامین دینی نیست. بله. بلکه به هر حال یک فرهنگی شده و یک کاری رو که انجام میده درست و اعتباری برای خودشون هست و خداوند به اونها توفیق داد. بله. این آیه اگه ما دقت کنیم درست است که اصل در مورد خداوند صفت مؤمن صحبت می‌فرمایند. فرمان که ان الله لا یضیع اجر المحسنین. هر کس که کارو خوب انجام بده خدا اجرشو ضایع نمیکنه. این قاعده کلیه. چه در دنیا باشه، بله. این در دنیا چه که باشه، مسلمان باشه چه کافر. بله در دنیا این قانون خدا شامل مؤمن میشه، شامل کافر هم میشه. هر کس که کار را به زیبایی انجام بدهد اجر ضایع نمیشه در این دنیا. نتیجهشو میبینه. الان شما برندهایی هست که خیلی معتبر هست. چرا معتبر هستن؟ چون خوب انجام شده. برندهایی هستن که از کشورهای دیگه اصلا شما حاضر نیستید که مفت و مجانی هم بگیرید. ولی برای برندهای دیگه شما حاضرید که پول بدید. خوشحالم هستید. امکان در انتظار هم میکشید که بعد از این مدت دیگه این جنس دستتون برسه. تحمل میکنید. چون میدونید که واقعا این جنس دیگه شما دارید که ارزش این رو داره که براش هزینه کنی. بله. حالا در آخرت بحث خب جداست که محسن کسی که بر اساس ایمانش به خدا کاری انجام داده. اما در این دنیا این قاعده کلی هست که خدا اجر کسی که خوب کارو انجام بدهد ضایع نمیکنه. مؤمن باشد، کافر باشد. حالا خداوند در همه کارها از ما خواسته. همه کارها. اصلا ما مثال‌های اگه توی زندگی روزمرهمون ببینیم از عباداتمون و باقی امورمون، البته همه کارها عبادات هست، ولی فقط برای مشخص شدن که عباداتی که در مقابل معاملات قرار میگیره. بله. شما وقتی که بحث وضو میاد، نماز میاد، اینا که دیگه روزانه انسان انجام میده. بله. حتی در این کار روزانه که میگه باید احسان داشته باشه. چه وقت انسان کار روزانه است امکان داره براش یه حالت روتین پیدا کنه، عادی باشه. بله. سریع انجام بده. ولی نه، رسول الله فرمود که احسان در این کار به خرج بده. امکان داره انسان شما یه بار یه خونه درست میکنید، خیلی سعی میکنید که خونه تو خوب درست کنی. درست. یه بار دیگه میگی که کار یه باره هست، یه بار کار خوب کنم. از هر لحاظ خوب در نظر میگیرید. اما کارهایی که همیشه روتینی میشه، روزمره، امکان داره دیگه اهمیت ندی. بله. ولی
برای اینکه از این حالت روتینی بیرون بیاد، عادی نشه برای ما، رسول الله فرمان که همیشه خوب انجام بدید. نماز، وضو، اینها روزانه ما داریم. درست. حالا در مورد مثلا نماز میفرمایند که 5 صلوات افترضهن الله عز وجل. بعد من احسن وضوءهن، 5 نماز هست. هر کس که وضوی نمازها رو احسان کند، به خوبی انجام به خوبی، یعنی اینکه اون شیوهی که رسول الله علیه السلام یاد دادن به ما که چگونه وضو بگیریم، این میشه احسان. بله. رعایت کردن اون سنت ها، ارکان، واجبات، همه چیزی که در مورد وضو، به اضافه حضور نیتش که یک عبادتی داره انجام میده. بله. همه اینها جزء احسان هست. اسراف انسان نکند، عجله نکند، اینها همه جزء احسان میشود. بله. در اینجاست که رسول الله فرمان که خب چه نتیجه هم داره. مثلا نماز جمعه، شما خیلی ها امکان داره حتی نمازی که میریم، شما نمازها به خصوص نمازهای صبح میبینید که انسان میاد با لباس خوابش میاد، یا انسان میاد با موهای ژولیده، پریشان هست، امکان داره مسواک هم نزده باشه، بوی بد هم میاد. خب حالا در یک جامعه که مثل گذشته بوده که استحمام کردن، حمام گرفتن، دوش گرفتن روزانه مشکل بوده، رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که حداقل یک بار در هفته برای حضور در این نماز جمعه بایستی انسان غسل کند. بعد فرمودند که من اغتسل یوم الجمعه فاحسن الغسل و تطهر فاحسن الطهور. یعنی دقت کنید، هم غسل میگه، غسل هم یعنی که خوب خودشو تمیز کنه، بشوره خودشو. بله. بعد انسان از عطر استفاده کنه، لباس پاکشو بپوشه، خود موهاشو شانه کنه، خودشو مرتب کنه، میاد تو جمعی. یعنی وقتی شما در یک جمعی هستید که همه معطر هستند، لباسشون تمیز هست، خب انسان لذت میبرد در این حضور در این نماز. ولی وقتی که یکی بغل شما نشسته، بوی بد ازش میاد، بوی عرق ازش میاد، شما نمیدونید که نماز چطوری ادامه بدید، نمیتونید به خطبه گوش کنید. و اصلا حتی این رو اگر از جنبه دیگه نگاه کنیم، اونی که در نماز باید اینا رو انجام بده، حتی اگر در غیر نماز هم وقتی که میبینیم یک کسی بغلتون نشسته، قراره باش صحبتی بکنید، بوی عرق و بوی بد ازش میاد، یا بوی دهنش یا هر چیزی دیگری، خود به خود انسان یک موضع‌گیری منفی نسبت به این آدم خواهد داشت. نمیتونه در گفتگو و حواری که باید با آدم داشته باشه موفق باشه، یک گفتگوی موفقی نمیگیره. یا اگه میخوای معامله‌ای باش بکنی، خود به خود این خودش مانع از جوش خوردن این معامله میشه. گویا این که میگی این آدم به درد نمیخوره باش معامله کنم. انسانی که به خودش نمیرسه، بو میده، حتما در کارهای دیگه هم همینطور خلل‌هایی وجود داره. یک میان برنامه میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به احسان در اعمال و در عبادات، اشاره‌ای به نماز و نماز جمعه و وضو داشتیم. در اشاراتی که بخش اول صحبتمون شد، در اونجا می‌فرماید خداوند گناهان کسی رو میبخشه که روز جمعه غسل کنه، عطر بزنه، بوی خوش ازش بیاد و بهترین لباسش رو بپوشه، خداوند گناهان گذشته‌ش رو میبخشه. و چقدر مهم این موضوع. و شاید در مورد چیزهای دیگه، مثلا در مورد نماز قیام شب این رو فرموده، در مورد این هم اینجا وقتی که نگاه میکنی باز هم همینه، در مورد لیلة القدر این رو فرموده، در مورد روزه مثلا روزه عرفه این رو فرموده که گناهان سال گذشته‌ش رو میبخشه. در اینجا گناهان هفته گذشته‌ش رو اگه بگیم میبخشه، یا به هر تعبیر دیگری گناهان گذشته‌ش روزانه‌ش رو میبخشه. این خیلی دلالت بر جایگاه مهمی در موضوع احسان هست. بله، که اصلا دلالت میده که چقدر اسلام به چه نظافت ظاهری و چه نظافت باطنی چقدر تأکید میکند. و ثیابک فطهر، لباس تو پاکیزه نگهدار. حالا هم لباس ظاهری باشه و هم چه منظور باطن انسان هست. پاک بودن لباس خب خیلی مهم هست، تا وقتی که انسان
لباس ناپاکی تنش باشه. چقدر اسلام تاکید کرده بر قضیه نظافت و به خصوص الان در یک جمعی که انسان میره برای نماز خوندن در مسجد، جایی که خانه خدا هست و انسان به ملاقات خداوند میرود، بهترین ها باید پوشید. اشاره خیلی جالبی فرمودید. بیایم به بحث در احسان. خیلی جالب هست وقتی که خداوند دعوت به دین، بله، فرمودن که زیباترین سخن کسی است که مردم به دین دعوت میده. هیچ خب شما مقایسه کنید به کسی که دعوت به الحاد میده، به فساد میده، به شهوات میده، به ظلم میدهد، به خوردن مال مردم به ناحق میدهد، با کسی که دعوت به دین خدا میده، به آرامش میدهد، به رعایت حقوق مردم میدهد، بنده خدا بودن فقط میدهد. و من احسن قولا ممن دعا الی الله. هیچ صحبتی زیباتر از این صحبت نیست. احسان در اینجا هم چون هم احسان هست، یعنی که خود مبلغ هم بایستی احسان به کار ببرد در انتخاب کلمات، در انتخاب موضوع، در انتخاب فرد، انتخاب زمان مناسب. و جادلهم باللتی هی احسن. مجادله با زیباترین وجه ممکن. و خیلی مهمه. یعنی خیلی وقتا هست یک گفتگوی ناموفق میشه به خاطر عدم انتخاب کلمات خوب، زمان خوب، مکان خوب. حتی در بحث در واقع تون صدای انسان وقتی که داره حرف میزنه با طرف مقابل، نه خیلی پایین حرف بزنه نه خیلی داد بزنه، اینا همه تأثیر داره روی اینکه که مؤثر واقع بشه این حدیث. بله. و بدین خاطر هم خداوند در تعاملمون با مردم فرمودن که و قل لعبادی یقول التي هی احسن. به بندگان میگو که بهترین ها را بگویند. یعنی چه در بحث دعوت باشه، در بحث محاوره روزانمون. خیلی وقتا هست که انسان متوجه میشه که اختلافاتی که امکان داره در بین یک زن و مردی پیش بیاد به خاطر اینه که رعایت حرمت ها نشده، به خاطر اینکه میگه ما که دیگه چیزی نیست، با هم دیگه شوخی میکنن، یه حرفایی میزنن، امکان داره یک ایرادهایی به شوخی بگیرن، بعد میبینیم که باعث ناراحتی میشه، باعث از هم پاشیدن خانواده میشه. با یه دوستش همین کار صحبت میکنه، میگه که و خیلی نقطه جالبی که اشاره فرمودن بحث دعوت هست، وجادلهم بالتی هی احسن. حالا این بعد از اینکه ادعو الی سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنه، مجادله بالاحسن خیلی نقطه مهمیه که امروز در حوارها و گفتگوهایی هم که حتی در بین مخالفین و معاندین، حالا دعوت به غیر مسلمان رو دعوت بدی بدین، یا اینکه حتی مسلمانانی که دارن روی قضایای مختلفی دارن مناقشه میکنن، این مسئله در واقع نیست و وجود نداره. به خاطر همینم هر گفتگویی که صورت میگیره نتیجه مطلوب رو نمیده. بله همینطور است، به خصوص زمانی که بحث جدلی پیش بیاد که هر کس میخواد دیگری را محکوم کنه، یا این مناظره هدف فقط پیروزی باشه. بله، و همین مناظرهایی که میاد، در این مناظره ها هیچ وقت دیگه مجادله بالتی احسن هم نمیشه و هر کس هم هدفش محکوم کردن دیگری دیگه. بله. شما اینو ما در سیرت رسول الله نداریم که بشینن نشستن مجالس مناظره‌ای برپا کنند، بلکه دعوت میدادند که خدا هم فرمودن که تو دعوت بده. چون اینها همون از بحث احسن بودن دیگه در میرود. بله. هم فرمودن که خدا به ما فرمودن که در بحث دعوت به احسن باشه، در رفتار با هم دیگه فرمودن که احسن باشه، و حتی اقل درجه اینه که وقولوا للناس حسنا، به همه مردم. و قل لعبادی یقول التی احسن. میتونیم بگیم که در بین مسلمان‌ها در بین همدیگه خودشون وقتی صحبت میکنن زیباترین کلمات رو به کار ببرن تا برداشتای بد نشود. انسان ها مختلف هستند، برداشت ها همیشه بد هست از صحبت ها، چون وقتی به خصوص صحبتی که دو پهلو باشه باعث ناراحتی ها میشه، باعث از هم پاشیدن خانواده ها میشه، دشمنی ها به وجود میاد. ولی وقتی که انسان زیباترین سخنان به کار ببره، اینجاست که دیگه این ناراحتی پیش نمیاد. یه وقتی زیباترین سخنان اینه که ما طرف رو با ادب مورد خطاب قرار بدیم، کم نکنیم، تحقیرش نکنیم، اسم نگذاشتن، لقب‌های بد نگذاشتن، اینها همه از همین یقول التی هی احسن. در برخورد با غیر مسلمان هم همین هست، و قولوا للناس حسنا. با همه مردم می‌فرمایند که شما با زیبایی صحبت کنید،
همه هر کی باشه، نه فرمان که با کسی که مسلمان هست. خیلی وقتا امکان داره مسلمان غیر مسلمان میبینه رفتار بدی باش میکنه، گفتار بدی باش داره، امکان داره یک بد و بیرایی هم بهش بگه، امکان زبانت نمیفهمه تو یه بد و بیرا بهش میگی. و خیلی جالب نقطه‌ای که هست بحث تعامل با اهل معصیت. رسول الله علیه السلام حتی با کسایی که می اومدن یا گناه میکردن یا اصلا میدید دارن گناه میکنن، اون تعاملی که رسول الله علیه السلام داشتن چه تعامل زیبایی بود. وقتی که مثلا فضل ابن عباس در حالا پیامبر سوار بر شد در حج بودن یا هر چی هست در حج بودن، پشت پیامبر سوار شده بر حالا شتر بوده فکر کنم یا اسب، به هر حال بعضی از زنانی هستن که میان از پیامبر سوالی بکنن و فضل ابن عباس هم داره نگاهشون میکنه، پیامبر فقط با دستش جلوشو میگیره، هیچی هم بهش نمیگه، توبیخش هم نمیکنه، از این طرف جلوشو میگیره از اون طرف نگاه میکنه. و بازم ما نداریم هیچ روایتی نیست که پیامبر ایشون رو توبیخ کرده باشه. از این صریح در شیخ اون صحابی آوردند که چند بار مشروب خورده بود. بله. بعد یکی از اصحاب بد بهش گفت که بد نیش نکید، کاری نکنید که شیطان رو کمک نکنید بر علیهش و بعد این اصرار بورزد. این فردی است که خدا پیامبر رو دوست داره، همین سبب میشه که دست از این کارش برداره، با اینکه حالا چندین بار شلاق هم خورده بوده، ولی به خاطر همین رفتار رسول الله صلی الله علیه و آله و اینکه این خدا پیامبر رو دوست داره. که داخل مسجد ادرار کرد اون مردی اعرابی که اومد، همه اینها واقعا برخورد خیلی خوبی است. این که انسان چگونه میتونه واقعا به مقام احسان برسه، اینه که سیرت پیامبر رو بخونه که اگه خدا تو وقت داد بود صحبت کنیم. همچنین در نگاه کنید برخوردهای روزانمون در سلام دادن، که اصلا سلام دادن یک شعار اسلامی است، خیلی با ارزش است. خداوند فرمودن که و اذا حییتم بتحیه فحیوا باحسن منها او ردوها. کسی به شما تحیتی داد، سلام داد، شما ابتدا چی میفرمایند که نفرمایند که مثل خودش جواب، بلکه فرمایند که فحیوا باحسن. اول احسان هست، زیباتر از اون چیزی که جواب داده. احسان در سلام کردن چقدر خوبه این. اینجا در در رد دادن هم اینجا هست. یعنی اینکه شما اگه سلام داد، عبوس بود، سخت دست نگیره، بعضی سخت دست نمیگیرن، امکان داره که کلماتی که انتخاب کرده کامل نباشه، شما زیباترین وجه ممکن جواب میدید. جالب. فحیوا باحسن منها او ردوها، یا حداقل مثل خودش. آره. این حداقل کمتر نباشه. بله، ولی ابتدا فرمودن که فحیوا باحسن منها، زیباتر از اون. چقدر این زیبایی دین میرسونه، زیبایی اسلام میرسونه، که واقعا چقدر به زیبایی ها در رفتار، در فکر، در گفتارمون، کلماتی که انتخاب میکنیم، عملی که انجام میدیم، چقدر تأکید میکنه. حالا امکان داره بعضی وقتا یه غیر مسلمان به ما سلام بده، ما جواب نمیدیم مثلا. حقیقتا آن چیزی که رسول الله صلی الله علیه و آله فرموده بودن برای یک مرحله بود، برای زمانی که در جنگی و زمانی که واقعا اون در این مدینه بودن، اوج قدرتشون بودن، می‌خواستن که به حساب اون قدرت مسلمان ها را به اونها نشون بدن. ولی وقتی که شما از سلام دادن به عنوان یک اسلوبی، وسیله‌ای برای دعوت دادن مردم، معرفی کردن اسلام به مردم استفاده کنید. یک سوال اینجا پیش میاد، اگر قرار باشه اینجوری باشه، مثلا ببینیم رسول الله علیه السلام میره خونه اون همسایه یهودیش، عیادتش میره، احوالش میپرسه، ولی مگه میشه احوالش بپرسه بره خونهش ولی سلام نکنه؟ بله. تصور این نمیشه. پیامبر اکرم علیه السلام با همه، یعنی به همیشه سباق بوده بر اموری که خیر و خوبه. بله. چه اینکه برسه به اینکه جواب سلام ندی یا اینکه اصلا سلام نکنی. بله. مشکل ما اینه که متأسفانه بعضی وقتا اون شرایطی که مثلا رسول الله حدیثی فرمودن در نظر نمیگیریم. اون دیگه ظروف شرایط زمانی اون وقت رو یا مکانش رو بایستی اونو در نظر بگیریم. حتی این خیلی احادیث هست مثلا میگه که مثلا در روز جمعه فرمودن که 4 زانو نشینید، دستم دور زانوهاتون نکنید.
خب علت داشته. خب اون وقتی مردم یه ازاری میپوشن وقتی اینطور میشستن عورتشون مشخص میشده. خب الان با این وضعیت فقط ما میتونیم بگیم که بله ما چشم حدیث پیامبر رو بهش عمل می‌کنیم به خاطر حدیث، اما حکمت چی بوده؟ بله وقتی الان اون دلیل اون حکمت اون دیگه وجود نیست. نداره، اون سبب وجود نداره. آره که مثلا بیام تاکید کنم که آقا اینطور نشین که درست نیست. خب اون برای یک زمان خاص خودش بوده، یا حتی شرایط خاص خودش بوده. حتی یک روزی ما بحث شد سر این که پیامبر فرموده ایستاده کفش پاتون نکنید. این هم باز مثلا بینی ربط داره به یک شرایط خاصی، پوشش خاصی، نوع کفش خاصی که میپوشن، ولی الان به این معنی یعنی باید همه بشینن کفششون رو پاشون کنن و یکی سخت این رو میگرفت باید همه اینجوری بشینن. این خلاف سنت هست. بالاخره اینا مسائل بله. بعد چیز جالبی که اسلام همیشه از ما میخواد اینه که چون بحث لیبلوکم ایکم احسن عملا همیشه میخواد که نه فقط ما کار خوب انجام بدیم یا به خوبی بلکه به زیباترین ها هم زیباترین انجام بدیم و همین که به حساب به زیباترین شکل ممکن. چون ما دو چیز داریم، هم کاری که زیباست و این کار زیبا که زیباترین میخواد انجام بدید به زیباترین وجه ممکنه انجام بدید. مثلا نماز یک کار بسیار زیبایی است. بله. حالا انجام دادنش کسی بیاد یک کار خوب رو بد انجام بده. بله. یک کار خوبه ولی بد انجام بده. مثلا حتی صدقه دادن. صدقه خیلی خوبه. بله. ولی بد انجام دادنش ارزش رو پایین میاره. این نهی شده از این که انسان در کار احسان نداشته باشه. بله. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى. بله. خب این احسان نیست. احسان این است که شما مالو میدید تثبیتا من انفسهم ابتغاء مرضات الله و تثبیتا من انفسهم. بله. لازم فرمایید میان برنامه میبینیم، برمیگردیم خدمت شما بینندگان عزیز. با ما بمونید، بعد از میان برنامه ادامه این صحبت ها رو بشنوید. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت هامون پرداختیم به کیفیت عمل کردن به احسان و احسان رو در چه جاهایی انجام بدیم. مواردی از اون اشاره شد و هم در بخش عبادی جناب شیخ منصور اشاره کردیم، هم در بخش دعوت به این پرداخته شد. در بخش تعامل با دیگران هم پرداختیم بحث سلام کردن. موارد دیگری در تعامل و اینکه به احسان انجام بدیم. آخرین صحبتمون این بود که گاهن کار خوبی رو انجام میدیم ولی این کار خوب رو بد انجام میدیم. مثالمون مثال صدقه دادن بود، مثال شیوه های مختلف دیگری که میشه همه رو در نظر گرفت. بله، در همه امور زندگی متاسفانه که با اینکه چیزی که خدا به ما دستور داده همیشه احسن هست. بله. هر چیزی که خدا دستور داده این مورد رضای خداست. هر چی خدا امر کرده در حدیث هم هست. حالا میمونه که این احسن رو ما چگونه انجام بدیم. من یاد یک چیزی از شیخ علی طنطاوی افتادم، مطلب جالبی میگه. ما نشسته بودیم، کسی در زد، فقیری اومد دم خونه غذا خواست. خلاصه ما گفتم غذا رو آوردم بردارن، یعنی غذا رو همینطوری توی چیزی بریزن بردارن. گفت که نه، صبر کنید بیارید این رو داخل یه ظرف قشنگی بریزید و این رو مرتب بریزید، جدا هر کدوم جدا، مثلا اگه برنج جدا، خورش جدا، سبزی جدا، نمیدونم هر کدوم به شکلی که مرادزه محترم. بعدن دیگه سوال کردم، میگه گفت این برای چی؟ گفت این احسانشه. بله. این احسان انجام دادن. تو صدقه میدی ولی صدقه رو یه جوری میدی که طرف توهینه، احساس توهین میکنه و حتی گاهی بهش میدی، تو پول میش نهایت میدی، چند تا حرف تندم میزنی، طرف اومده دم خونت یا در ماشین یا هر جای دیگه داره طلب میکنه، تو هم بهش میدی، اخم کرده با حالت ناچاری، با حالت بعد میگی تا کی این کارا رو میکنید؟ شما چرا اینقدر گدایی میکنید؟ شما چرا؟ به قول خودش داره نصیحت میکنه در حالی که دل طرف رو میشکنه به خاطر اینکه این مبلغ رو میده. حالا بمونه اینکه آیا خداوند به این کار انسان آیا به پولی که میده اجر بده یا گناهی بنویسه به خاطرش برای اینکه دل این آدم رو شکونده. چه بسا دل شکوندنه به مراتب گناهش بیشتر باشه از اون
صدقه‌ای که داری میدی همه رو پاک کنه. بله بدین خاطر خدا فرمان که و اما السائل فلا تنهر. اگه نمیخوای کمکش کنی نرانش. بله. تردش نکن. بد باش رفتار نکن. باش بد رفتاری نکن، توهین بهش نکن. و فرمان که قول معروف خیر من صدقه یتبعها اذى. حرف خوبی با این فقیر بزن، با کسی که از تو خواسته. بهتر از این است که حالا صدقه هم بدی، ازت آزار هم برسون. آیت دیگری هم که نهی شده از منت گذاشتن. بله یا اینکه حتی امکان داره چیزی هم کمکی هم نکنه بعدم بگه. که اونجا خدا فرمود ولا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى. باطل میکنه. بله. اجر رو از بین میبره، هیچی. غیر از اون هم امکان داره گناهی هم روش نوشته بشه. اینه که احسان حقیقتا خیلی مقام والایی است که رسیدن به اون هم نیازمند است که واقعا انسان خوب زحمت بکشد. اینقدر که در قرآن هم تاکید شده که واقعا همه امور احسان داشته باشیم. مثلا خیلی موارد هست، من صحبت جناب عالی رو قطع میکنم ببخشید، خیلی موارد هست در موارد مختلفی کارت به جایی میفته، حالا این استاد کاره میاد کارو برات انجام میده، ولی این قدم همراه انجام دادن کارش این قدم غر میزنه، این قدم خلاصه اذیت میکنه، حالا کارو انجام میده، طرف دیگه میگه کارو انجام داد ولی خلاصه این غر زدنهاش و این حرفهاشو کار خوب بلده، کار خوب انجام میده از جهت کار، ولی اون حاشیه ها یا زیبا کردن کار رو نمیتونه با دو کلمه خوب زیبا کنه کاری که انجام میده. و یه چه بسا صاحب کار بله همین مشکل داشته باشه. چیزی که قرآن هم گفتیم که میخواد از ما که احسن داشته باشیم. مثلا وقتی که به عنوان مثال در بحث کسی به شما ظلم کرده، چیزی که خدا از ما میخواد، شما حق دارید الان انتقامتون رو بگیرید. و ان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، این دارید. اما بعد میفرمان که اما اگر گذشت کنید این برای شما بهتر است. یعنی یه چیزی حسن داریم که شرع به اجازه داده، حقت است، بعد میگه احسان اینه که ازش گذشت کنی. حقتو میتونی بگیری، حقتو میتونی بگیری ولی میتونی گذشت کنی، اگه گذشت کنی بهتره. بله. وقتی که در بحث قصاص که میاد بعد میگه که الله راضی شد به فدیه، میگه که فاداء الیه به احسان. در رفتار زن و شوهر با هم دیگه میگه که یا با هم خوب زندگی کنید یا به زیبایی از هم جدا بشید. هر دو حالت اصلا احسان نیست که امروز 1% از مردم نیستن که به خوبی از هم جدا بشن. آره دیگه کارشون میکشه به دادگاه ها، تو دادگاه ها هر کدام پته هم دیگه رو میزنن رو آب. این زن میگه که مرد این گونه است، حتی به دروغ چه بسا مرد میگه این گونه. خیلی موارد دروغه. آره. خیلی موارد دروغه. حتی اگر درست هم باشه انسان نبایستی بازگو کند. به یکی از بزرگان گفتن که تو با خانمت مشکل داری یا فلان؟ گفت که شما چیکار دارید؟ همسر منه. بعد که از هم جدا شدن گفتن علتش چی بود؟ گفت که به شما ربطی نداره. آدم دیگه بیگانه شده. بیگانه است. شما حتی نه به شما ربطی، تموم شد. که این خیلی زیباست. یعنی چقدر ولا تنسوا الفضل بینکم. مثلا یک چیز جالبی خوندم، میگفت یکی دوست داشتیم با هم رفتیم از تو یک محله رد شدیم، بعد خریدی کرد برد خونه یکی، گفت این خونه زنی بود که من باش چیز خونه پدر مادرش هست، مطلقه من هست، ولا تنسوا الفضل بینکم. میگه هنوز بعد از این که طلاق داده و زن جدا شدن میگفت که میرفت سرکشی میکرد خونه پدر مادر خانم قبلیش، هدایایی میبرد که اون ناراحتی یا کینی که در دل باشه از بین میره. ولا تنسوا الفضل بینکم. این که واقعا چقدر زیباست اسلام. این که انسان امکان داره انسان‌های خوب هم نتونن با هم دیگه کنار بیان زندگی کنن. وقتی که جدا میشن دیگه لزومی نداره که دشمن هم بشن. نتونستیم با هم زندگی کنیم، جدا شدیم از هم دیگه، برای هم دیگه دعای خیر بکنید، به هم دیگه کمک کنید و هیچ لزومی نداره که باید حتما تبدیل بشن به دشمنی که این یکی برای اون یکی برنامه درست کنه، اونم برای این همچنین همدیگه رو در دادگاه‌ها هم ببینن، انکار فضل و حق هم دیگه بکنن. اگر به اسلام عمل میشد دنیا کاملا عوض میشد. به خصوص الان هم تو دور زمانی الان بحث چقدر قرآن تاکید میکنه روی قرض الحسن. خب این خیلی زیباست، یعنی چیز خوبی است. تاکید میکنه که قرض بدید
که مردم فقر در جامعه نباشه، تجارتی باشه، حرکت مالی باشه. خب این خیلی خوب هست. حالا وقت موقعی که سررسیدش میاد امکان داره نداره، موفق نشده یا تقاضا میکنه که به من مهلت بده، اینجا پس احسن در چیه؟ حسن هست که بله شما تقاضا کنید سر موعد، خب حق شما با همین اتفاق داشتید. احسن چیه؟ اینجا که مهلت بدی. اگه دیدی که واقعا نیازمند هست، نداره واقعا، خب میتونی گذشت کنی. این همیشه احسن باره دیگه. یعنی این خود احسن هم باره درجات هست، یک درجه نیست. وقت میگیم احسان بگیم که فقط یک درجه است، چون در این خود احسان هم درجات زمین تا آسمانی است. همون گونه که وقتی میگیم مقربین یا اصحاب الیمین یا اصحاب الشمال، این اصحاب الشمال فقط اسمی است که اونا رو جمع کرده، اصحاب الیمین اسم اونا رو جمع کرده، همچنین مقربین، ولی درجات دارند مثل انبیا علیهم السلام. حالا در بحث احسان هم به همین صورت هست. بحث اگه بگیم که الان به خصوص روزها که مردم امکان داره وقت فراغتی که دارن، امکان داره در هفته 2 روز یه وقت فراغتی داشته باشن. خب این وقت فراغت رو خیلی ها بنوان که وقت فراغت دیگه مشغول میشن به امور، حالا مثلا بگیم مباح حد اکثرش. خب غافل از این که این 2 روز هم که از عمر ما هست دیگه، آنچه که در این 2 روز انجام میدیم که نوشته میشه یا نه نوشته میشه. خب چرا این بهتر؟ پس بهتر این هست که این 2 روز رو هم در خیر صرف کنیم. زیباترین هست که به زیباترین وجه ممکن این 2 روز هم استفاده کنیم، بدون اینکه خود و خانواده و اهل و عیال رو هم از تفریح مباح منع کرده باشیم. همین گاهی این تفریح مباح خودش زیباترین هاست. ولی به زیباترین وجه ممکن بارد انسان میره به تفریح. بسیار یعنی در همه این امور هم باردی همون احسان هست. به اشاره به بحث چی داشتی، زن و شوهر و خانواده و بحث طلاق و جدایی، انشالله به تفصیل بیشتری به اون خواهیم پرداخت. در بحث ایتام بحث توصیه به احسان شده. بله، این هم از زیباهای اسلام است که وقتی فرمودن که کسی با یتیم سر و کار داشته باشه، اصل این است که تعاملش با یتیم به زیباترین وجه ممکن باشه. آیه می‌فرمایند که آیه ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی هی احسن، به مال یتیم نزدیک نشید. اولا فرمود که نزدیک نشو مال یتیم. حالا نزدیک شدی، تعاملت با مال یتیم باید به زیباترین وجه ممکن باشه. که میخوای مال بذاری در تجارت از بین نره، زکاتون از بین نبره، زیاد بشه، فردا بزرگ شدن این مال به اینها برگردین. همیشه فرمود که بالتی هی احسن، به زیباترین ها. یعنی الان هم شما بالاخره برمیگرده به تقدیر خود انسان که واقعا این با خود انسان مشخص میکنه، مشورتی میکنه که زیباترین وجهش به کار انداختن استفاده از مال یتیم چیه. پس این زیبایی هم در رفتار یتیم هست. هر جایی ما نگاه کنیم در همه امور هست. تا در بحث ذبح حیوانات وقتی میاد میفرمان که به زیباترین وجه ما بله اون چاقویی که شما ذبح میکنید چاقوی برنده‌ای باشه، بسم الله بگه انسان، مثلا رو به قبله باشه، حیوان اذیت آزار نشود به هر نحوی باشه. الان مثلا شما میبینید که دستگاهی هست راحت حیوان میذارن تو دستگاه و سرش بعد ذبحش میکنن. خب این از جمله احسانه. بله دیگه این نه درد زیادی میکشه، نه دست و پای زیادی میزنه. بله. و خیلی هستن به خاطر اینکه به یک ذبح رو انجام بدن در واقع دارن شکنجه میکنن حیوان. هم خودشون هم انسان تو این ویدیو میبینه، هم خودشون شکنجه میشن، همین حیوان بدبخت. در حالی که چقدر اصلا فرمود که به راحت زیبایی کار انجام بدیم. این زیبایی متاسفانه هم در عقایدمون، هم در افعالمون، گفتارمون، تعاملمون با مردم، با خودمون، با خدایمون یک دچار کمبود شدیدی هستیم ما جامعه اسلامی. بله. بحث خب صدقه هم اشاره فرمودید. نقطه ای رو اگر بخوایم در بحث عدل و احسان که هر دو با هم اومده،
ان الله یأمر بالعدل والاحسان. اینجا احسان معنی معادلی میده با در طرف مقابل احسان قرار گرفته. به چه معنی میاد احسان در مقابل عدل؟ حقیقتا عدل باید در روابط اجتماعی عدل به عنوان پایین‌ترین درجه هست که اگه از اون پایین‌تر بریم دیگه ظلم هست. بله. یعنی این حداقل هست که انسان باید عدالت رو رعایت کنه. حداقل تعامل درست با دیگران عدله. عدل است. عدل و انصاف. عدل اینجاست. بدین خاطر ما در اسما و صفات خدا، اسماء خدا عدل نمیبینیم. اما همیشه خداوند خودش رو به عنوانی که ذوالفضل العظیم هست، غفار هست، همه اینها معرفی میکنه. بله. پس عدل به عنوان پایین ترین درجه روابط اجتماعی اون هست که اگر از اون پایین بیاییم دیگه ظلم هست. اما بالاتر از اون چیزی که تشویق میشه الاحسان. احسانه. یعنی درجه بالاتر از عدالت احسان هست که بله شما به حق داده شده به حق خودت میرسی بعد گذشت میکنی. ان الله یأمر بالعدل والاحسان. اون هم عدل هست. خدا امر کرده به احسان و به عدل و به احسان. به عدل و احسان. بعدش ادامه آیات رو ان شاءالله در برنامه دیگه از تفسیرش رو از جناب عالی خواهیم شنید. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.